دوستای عزیزم سلام، امیدوارم هر جای دنیا که هستید حال دلتون عالی باشه. امروز اومدم جایی که توی یوتیوب کمتر ازش ویدیو هست و چند نفر از دوستان دوست داشتن که اینجا رو بهشون نشون بدم. بله، اینجا محله فلاح هست که قسمت جنوب غرب تهران واقع شده و جزء منطقه 17 هست. دو تا از خیابون‌های مهم این محله 20 متری ابوذر و خیابون سجاد هستن که توی این ویدیو قراره در راستای همین خیابون یعنی 20 متری ابوذر قدم بزنیم و در نهایت یه سری هم به سراح آذری بزنیم و اونجا رو هم ببینیم. اینم بگم که فلاح اسم قبلی اینجا بوده و چندین ساله که اسم اینجا به محله ابوذر تغییر پیدا کرده، اما مردم همچنان بهش فلاح میگن و اسم فلاح هم از اینجا میاد که بخش زیادی از زمین‌های کشاورزی این محله توی دهه 30 متعلق به شخصی به اسم داوود فلاح بوده. فلاح یکی از محله‌های قدیمی و نسبتاً مذهبی تهران هست و در گذشته تعداد زیادی از افرادی که این محله رو برای سکونت انتخاب کردن آذری‌های ترک زبان بودند و به همین دلیل هنوز هم ترک‌های زیادی ساکن این منطقه هستند. در مورد ملک‌های این منطقه هم باید بگم خرید و فروش آپارتمان توی این محله پر رونقه و شاید دلیلش قیمت پایینتر آپارتمان‌های این محله نسبت به سایر نقاط تهران باشه. دلیل دیگه‌ش هم احتمالاً وجود آپارتمان‌هایی با متراژهای پایین هست که باعث میشه افرادی که تازه ازدواج کردن راحت‌تر بتونن خونه دار بشن. دو تا از محله‌های معروفی که نزدیک فلاح هستن امامزاده حسن توی قسمت شمالی و یافت‌آباد توی غربش هستن که اگر دوست داشته باشین از اونجا هم واسهتون حتما فیلم میگیرم. چیزی که اینجا توجهمو جلب کرد وجود تعداد زیاد مدرسه است که البته شاید من اشتباه میکنم ولی تا الان شاید 3-4 تا مدرسه دخترانه و پسرانه اینجا دیدم. دوستان با وجودی که تراکم جمعیت این منطقه بالاست اما باید بگم که دسترسی خیلی خوبی نداره و نزدیکترین ایستگاه مترو به اینجا ایستگاه زمزم هست که بعد از پیاده شدن توی این ایستگاه باید سوار تاکسی بشید و از مترو تا فلاح با ماشین حدود 10 دقیقه فاصله است. دوستان الان که من دارم این ویدیو رو واسهتون میگیرم اول هفته است و ساعت هم تقریبا 12 ظهره و چیزی نمونده که آبان ماه هم تموم بشه.
دوستان بیاید یه نگاهی به قیمت میوه ها توی این محله بندازیم. قیمت سیب و انار کیلوی 19,000 تومان، موز کیلوی 70,000 تومان، خرمالو کیلوی 55 و پرتقال هم کیلوی 13,000 تومان. دوستان من با دیدن این مدرسه ها یاد بچگیام میافتم. بیایید با هم یه نگاهی به داخل این مدرسه پسرانه بندازیم. یه نگاهی هم به این نونوایی بندازیم که نون لواش داره. قیمت نون لواش هم حدوداً 400-500 تومان هست. خرابش کنی دیگه نمیگیرم.
تومن چیه؟ دوستان اومدیم سراح آذری توی محله آذری و منطقه 17 و جنوب تهران. همونطور که میبینید توی این راستا پر از دستفروش هایی هست که اجناس دست دوم رو میفروشن و یه جورایی وضعیت بد و شرایط سخت زندگی رو نشون میده. اینجا جزو محلات پرترافیکه و دلیلش همینه که سراح آذری مهمترین تقاطع محله آذری توی ضلع شمال غربی اون هست که بلوار 45 متری زرند و بزرگراه آیت الله سعیدی و خیابون قزوین رو به هم متصل میکنه. بیاید از روی پل هوایی یه نگاهی به سراح آذری بندازیم. این سراح مهم از گذشته مسیر تردد مردم از تهران به شهرهای کرج و قزوین و اسلامشهر بوده و در زمان توسعه تهران هم سراح آذری تهران رو به جاده قدیم کرج و میدون آزادی و فرودگاه مهرآباد متصل می‌کرده و به همین دلیل ارزش زیادی توی جنوب تهران داشت. دوستان اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً برای حمایت از من حتما لایکش کنید و خیلی هم خوشحال میشم که اگر نظری در مورد دیدن این منطقه از جنوب تهران داشتید حتما توی قسمت کامنت ها برام بنویسید. دوستان خیلی ممنونم که همراه هم بودید و مثل همیشه این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید و با لایک ها و کامنت های قشنگتون به هم دلگرمی و انگیزه میدین. یه دنیا از محبتتون ممنونم. مراقب خودتونم باشید و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.